با عرض سلام. تو این فیلم آموزشی میخوایم راجع به قابلیت‌های نرم افزار CSD مپ تو پروژه‌های تسطیح صحبت کنیم. سعی میکنیم با یکی دو تا مثال حالت‌های مختلفی رو که تو پروژه‌های تسطیح به وجود میاد و کاربردهای مختلفی که ممکنه این قابلیت تسطیح داشته باشه اینا رو بررسی کنیم. بهتر اینه که اول از همه با یه مثال شروع کنیم. فرض کنیم که دو سری نقطه برای ما آوردن. البته این پروژه‌ای که الان راجع بهش دارم تو این سمپل یا تو این فایل تو این مثال کار میکنیم مربوط به معدنی هست در کرمان. فرض کنید دو سری نقطه برای ما آوردن. یکی این فایل هست و یکی این فایل. در واقع این نقاط مربوط به این فایل نقاط اولیه است. اولین کاری که باید بکنیم خوندن این نقاط توی نرم افزار CSD مپ. دقت کنید که این فایل با یه شماره و بعد X, Y و Z هست. مقادیر X و Y هم حالا مقادیر لوکال هست، مقادیر در واقع UTM نیست، ایستی نورثی نیستن، یه مختصات لوکالیه. ولی خب فرقی هم نمیکنه. میایم تو منوی دیتا، رید پوینتس دیتا. اول از همه اسم فایل رو انتخاب میکنیم. این فایلمون رو و فرمتش هم روی دیجیکت فرمت اگه بیایم اینجا همون فرمته، یعنی شماره ایست نورث یا حالا ایکس وای و زد. استارت میکنیم. 8484 تا نقطه خونده شده که الان برای اینکه این نقاط رو ببینیم اول این کلید رو میزنیم و یک کنترل اف هم میزنیم. این مجموع نقاط خونده شده است. حالا اگه بخوایم میتونیم ابعاد این نقاط و اندازه نمایشی این نقاط رو کم بکنیم، نیازی هم فعلا نیست. این نقاط اولیه اون منطقه است. بعداً یه کاری روی این منطقه انجام شده و نقشه بردار رفته یه سری نقاط دیگه آورده که اون نقاط دیگه توی این یکی فایله، تو فایل دومه. برای اینکه اون نقاط رو بخونیم و برای اینکه اون نقاط از این نقاط جدا باشن لازم مجموعه، چون بعدا ما می‌خوایم دو تا رویه درست کنیم که هر رویه مربوط به یه دسته از این نقاطه. قبل از که بخوایم نقاط سری دوم بخونیم میایم توی پرسشنامه تین سیتینگز تو قسمت ریویژنز و کارنت ریویژن رو از یک تبدیل میکنیم به 2. در واقع ریویژن همون گروه بندی نقاط هم هست تو نرم افزار. ریویژن 2 یعنی از این به بعد اگه نقطه خونده بشه با ریویژن 2 خونده میشه، که حالا اینها هم برمیگردیم دوباره تو این پشتنامه راجع به این ریویژن مختلف توضیح میدیم. میام تو قسمت دیتا، دوباره این دفعه رید پوینتس دیتا سلکت میکنم این فایل دوم رو. این فایل دوم اگه دقت کنیم فرمتش فقط XYZ، یعنی XYZ دیگه شماره نداره و برای همین با همون فرمت پیشفرض برنامه این یکی هم میخونیم. اینم 1529 تا نقطه است که الان فقط رو منوی ویو ریجنریت بکنیم. این نقاط صورتی رنگ الان در واقع اون نقاط مربوط به ریویژن 2 هست. اولین کار و مهمترین کاری که توی تمام پروژه‌ای که به نوعی با بحث نقاط تین و در واقع در ادامه بحث مثلث بندی تو نرم افزار CSD مپ باید حتما کاربر کار بکنه اینه که تو منوی تولز بره و تو قسمت سورت اند فیلتر. این پشتنامه سورت اند فیلتر هم برای سورت کردن نقاطه و هم برای فیلتر کردن، که معمولا تو این پشتنامه کاربر البته از این پشتنامه برای سورت کردن فایل‌های خارجی هم، یعنی فایل‌هایی که خارج از نرم افزار هستن، میشه استفاده کرد، در واقع اکسترنال فایل. اما اینجا ما می‌خوایم اینترنال دیتابیس یا همین نقاطی رو که اینجا هست اینا رو سورت کنیم. این فیلتر پوینت دلتا ایکس 1/10 XYZ برای این هست که در واقع اگه نقاطی با 10 سانت اختلاف از هم دیگه هم باشن، حالا هم X هم Y هم زدشون، سیستم حذف کنه که ما فعلا این سه مقدار رو تبدیل میکنیم به 0 که فقط دابلیکیت پوینت هایی که یعنی دقیقاً XYZ شون یکسانه اونا رو حذف کنه.
اینجا کلید استارت رو میزنیم. این کارش تموم شد. الان باز اینجا دقت کنید تو همین پایین میبینید که از 10013 تا مجموع نقاطی که اینجا بود شد نقاط 9277 تا، حدود 800 تا نقطه دابلیکیت بود کاملا. میتونیم توی این مرحله که الان این فایلمون رو نقاطش رو در واقع خوندیم بیایم و همینجا فایلمون رو سیو کنیم. پس تو اینجا اسمش رو میذاریم، فرض کنید ماین، من بزرگ می‌نویسم، ماین 01. تو این مثال ما فرضمون بر اینه که در واقع تو این مثال تستی که یه سری نقاط اولیه که همین آبی رنگ ها هستن از منطقه برداشت شده بوده و بعد یه سری کار مجددی هم که روی اون منطقه شده به صورت یه سری نقاط حالا صورتی رنگ اینجا اومده و ما میخوایم فرض کنید که حجم کار انجام شده رو که حالا به صورت خاک برداری یا خاک ریزی بوده بین این دوتا در واقع رویه‌ای که حالا ما میسازیم اینو به دست بیاریم. برای این کار خب اول از همه این که ما باید بریم دنبال این که حالا فرض کنید این منطقه رو هر در واقع دو سری مثلث بندی ایجاد کنیم، دو تا رویه ایجاد کنیم. منتها قبل از اون کار ما باید در واقع یک پلیگونی رو داشته باشیم که این پلیگون رو در واقع دور تا دور این منطقه روی این نقاط حرکت کنیم و ترسیم کنیم و روی در واقع داخل اون پلیگون ما این مقادیر کاتوفیلمون رو حساب کنیم. در واقع چند خطی ما توی نرم افزار، چون این پروژه کرمان بوده و قبلا کار شده، یه چند خطی یا در واقع چند ضلعی توی اتوکد بوده که ما میتونیم اون آبجکت رو الان بخونیم و بیاریم توی نرم افزار با دستور ایمپورت و این فایل در واقع ماین باندری رو بخونیم. این اون پلیگون مربوط به اون منطقه است که توی کد ترسیم شده بوده و در واقع یکی این منطقه بوده، یکی خود این منطقه بوده و این هم قرار بوده که در واقع هنوز کاری انجام نشده توی این قسمت. جاهایی که این پلیگون ترسیم شده در واقع کاریه که انجام شده که حالا ما از این پلیگون استفاده خواهیم کرد. منتها من یک بار دیگه این فایل رو بدون اون پلیگون باز میکنم تا راجع به یه قابلیتی صحبت کنم که کاربر اگه فرض کنید اون پلیگون حالا موجود نباشه و ما بخوایم یه همچین کاری رو انجام بدیم به چه صورت میتونیم در واقع این کار رو، این پلیگون رو به دست بیاریم با توجه به خود قابلیت‌های نرم افزار. ما میتونیم اینجا بیایم تو منوی تولز قسمت ترینگولیشن و به جای اینکه بگیم همون حالت پیش‌فرضی که برنامه میخواد کار بکنه از سیستم اتو باندریز استفاده کنیم که در واقع برنامه بیاد و برامون محدوده رو به دست بیاره. منتها نکته‌ای که هست اینه که الان اگه برنامه بخواد محدوده در واقع این نقاط رو خودش به دست بیاره، خب تمام این نقاط آبی رنگ به عنوان یعنی الان ما میتونیم مثلا مثالش رو بزنیم اینجا ببینید. من این نقطه رو 50 میذارم، این مقدارم 150 با توجه به فواصل این نقاط و اتو باندریز رو میزنم و استارت میزنم اینجا. این بالا معمولا شما نحوه پروسس کار رو میبینید. این کارش تموم شد. یه دقت بکنین که اولا خب یه سیستم مثلث بندی شده کل این منطقه، ولی غیر از اون اگه این آبجکت رو بزنید میبینید که براتون یه پلیلاین که ترسیم کرده. البته اینجا هم هدفش این بوده یه پلیلاین دیگه ترسیم کنه که این پلیلاین البته اضافیه، الان ما میتونیم پاکش کنیم. این محدوده‌ایه که در آورده که ما این رو نمیخواستیم، ما در واقع این محدوده رو میخواستیم. پس من دوباره این فایل رو بدون که سیو کنم باز میکنم و قبل از که بخوام مثلث بندی بکنم میرم توی پرسشنامه آپشنز و تین ستینگز و اینجا ببینید هر کدوم از ریویژن ها اولا رنگ مشخص رو کاربر میتونه تعیین کنه و دو تا چک باکس هم جلوی هر ریویژن هست. یک چک باکس اول مربوط به
در واقع ویزیبل و این ویزیبل بودن نقاطه. یعنی نقاط رو شما نمایش بدید یا ندید. موقع این چک باکس هست نقاط نمایش داده میشه، وقتی که بردارید با یه ریجنریت کردن دیگه نقاط وجود نداره. چک باکس دوم معرف فعال بودن یا غیر فعال بودن نقاطه. در واقع اگه من الان این نقطه رو این چک باکس رو بردارم برای ریویژن شماره 1 و اوکی بکنم، الان که بخوام مثلث بندی انجام بدم نرم افزار کل این نقاط آبی رو اصلا میذاره کنار، چون دیگه فعال نیست. در واقع اون کلید اون چک باکس برای این بود. من میتونم دوباره الان بیام توی قسمت تولز و ترانگولیشن و همینجا با همین مشخصات، یعنی 35 و 50 و این دفعه کلید اتوبان ریزو باز بزنم، این برای من کارش رو تموم کرد. حالا من میتونم الان اولا یه مثلث بندیشو ببینم. این مثلث بندیه که الان فقط روی این نقاط کرده، دیگه اصلا نقاط آبی رو سیستم گذاشته کنار و غیر از این نقاط آبجکت ها رو هم نگاه کنید. الان یک همچین محدوده ای رو برای ما در آورده خودش.